5 ارز را که ترامپ خیلی زیاد دوست داره و به شکل رسمی آلت کوین سیزن هم شروع میکنه. روز جمعه کنفرانس داخل امریکا است که فقط در مورد کریپتو صحبت میکنن و میخواین این 5 ارز را در آسمان روان بکنن. و اگر از دیگه میخوام براتون معرفی بکنم به نام گو پلاس، ارز جدید داخل بایننس است. پس تا انتهای ویدیو همراه ما باشین. حتما به خاطر حمایت از ما لایک بکنین و شیر بکنین با دوستاتون، کسایی که میخواین شروع بکنن تریدینگ و از اخبار جدید بهره مند شوند. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور صحتمند و سر حال بوده باشین. ترامپ به شکل رسمی آلت کوین سیزن شروع کرد با توییتی اخیری که انجام داد و از چند ارز دیجیتال حمایت کرد که از جمله بیت کوین، ایتریوم، سولانا، ادا و XRP می باشه. بریم یک تحلیلی داشته باشیم از این 5 ارز و ببینیم کدام ارزها به صرفه است که بخریم تا اینکه از بازار جا نمانه. این خبرها خیلی زیاد بزرگ است، به خاطر که رئیس جمهور آمریکا توییت میکنه و از آلت کوین ها حمایت میکنه و همچنین از بیت کوین و ایتریوم. مایکل سلر، رئیس اجرایی استراتژی، سرگئی نظروف از بنیانگذاران چینلینک، جی پی ریچارد دیسون، مدیر اجرایی اکس داس و برایان آرمسترانگ، مدیر عامل کوین بیس از جمله شرکت کنندگان در نشست کریپتو ترامپ در کاخ سفید در روز جمعه خواهد بود. همین جمعه که پیش روی داریم یک نشست است در مورد کریپتو، فقط اونم در کاخ سفید. و همچنین شایعات در مورد ازی است که ارزایی که در امریکا ساخته شده را ترامپ تکس فری بکنه، یعنی یک سال شما نگاه بکنین، خرید و فروش نکنین و این میشه تکس فری یا شما دیگه مالیات نمیتین. عین شکلی که در آلمان است. در آلمان از قبل وجود داشت شما اگر بیت کوین، ایتریوم، کریپتو را یک سال نگهداری بکنین و بعد یک سال سودا بکنین، هر قدر فایده گرفتین شما پول نمیتین بر دولت یا مالیات نمیتین. و امی قانون هم میخواین که اجرا بکنن، ولی فقط یک شایعه است فعلا. و به نظر من در این جلسه در مورد دیگه صحبت میکنن که چگونه بیت کوین بیارن و رزرو دلار بسازن و این ارزهای دیگر چگونه مدیریت بکنن، چون سران ارزهای دیجیتال پیش خود خواسته و البته یک کاسه زیر نیم کاسه اینجا وجود داره. این از اون شروع میشه که ترامپ توییت کرد که a crypto strategy reserve is included XRP, Solana and ADA. I will make sure the US is the crypto capital of the world. We are making America great again. یعنی من مطمئن میشم که امریکا را میسازم پایتخت کریپتو در دنیا و استراتژی رزرو کریپتو هم XRP، سولانا و ادا است فعلا. و یک توییت دیگه انجام نوشته کرد که and obviously BTC and Ethereum as other valuable cryptocurrency will be the heart of the reserve. I also love Bitcoin and Ethereum. و میگه همچنان من بیت کوین و ایتریوم دوست دارم و اینا در قلب رزرو می باشه، یعنی اینا مهمتر است، در قلبش می باشه و فوکس بالا از اینا داره. و خود ترامپ تا فعلا 500 میلیون دلار ایتریوم خریده. 500 میلیون دلار، تقریبا نیم میلیارد دلار است. کم و بیش ایتریوم خریده. یعنی که حتما کدام چیزی را میفهمه که قدر خریده رو است. و حتی اگر ببینیم میم کوینش هم که سودا کرد همینجا بود و با جای میم کوینای خود سولانا خود تبدیل میکرد به ایتریوم. و اینو بشنوین. Because everyone knows that I'm committed to making America the crypto capital. We want to stay at the forefront of everything, and one of them is crypto, and Miami seems to be the center of the action, come to think of it. اینا میخواین پایتخت کریپتو دنیا را امریکا بسازن و میامی را اینجا منشن میکنن، یا میگه که برند میامی باشه. میامی هم که شما میفهمید که از جای پولدارترین استیت‌ها یا ایالت‌های امریکا می باشه. و همچنین وزیر تجارت امریکا میگه که ذخیره استراتژیک بیت کوین در اجلاس کاخ سفید ترامپ اعلام خواهد شد. و همین رزرو که گفته بودن اعلام میکنن به شکل رسمی، همه چیزا یعنی اجرا میکنن و با سایر نشانه ها به صورت مثبت اما متفاوت رفتار خواهد شد. آیا به نظر شما همین جمعه تمام کار خلاص میکنن، تمام حرفایی که زده بودن با حقیقت مبدل میکنن؟ حتما در کامنت بنویسین که نظر شما چی است. خب حالا ما فهمیدیم کدام ارزها را ترامپ میخواد که رزرو دلار بسازه در امریکا. حالا بریم تحلیل هم بکنیم در مورد از ارزها و ببینیم که آیا به صرفه است بخریم یا نخریم. به این معنا نیست وقتی که اینا اکتیویت میکنن که همه ارزها برن به آسمان دیگه هیچ پول بک یا هیچ روند نزولی نداشته باشن. به این معنا نیست. حتما اینو باید بفهمید. اگر اکتیویتی میشه یک خبر خوبی میاد، به این معنا نیست که 100% ارز دیگه باید بالا بره، هیچ وقت دیگه پایین نبره. نقاط مختلف وجود داره که شما میتونین ورود بکنین و از اونجا فایده بگیرین. یعنی که ادا زمانی که دفعه قبل ما برای شما ویدیو مونده بودم، ادا در حالت رشد بود، ولی من چی کردم؟ جای منفی که پس دوباره برمیگرده برای شما علامه گذاری کردم که در این مناطق شما میتونین خوبتر و بهتر برین ادا را بخرین. یعنی ما گریدی یا طمع نکردم، اونجا نخریدم و در جایی که پایین اومد من رفتم خریدم ادا را و امروز هم در فایده هستم. و همچنین اگر ببینین فعلا
مردم هنوز در ترس از در بخش نارنجی قرار دارن. در ویدیوهای قبلی اگر ببینید در مورد تحلیلایی که انجام دادم ما برای شما گفتم که مردم در اکستریم ترس هستن، یعنی ترس خیلی خطرناک و خیلی بلندی هستن و این باعث میشه که مارکت پس دوباره بالا بره، چون مردم ها وقت ترسیدن افراد 95% از تمام تریدرها یا کسایی که خیلی فروش میکنن همیشه وقت بازنده هستن. 95% شون همیشه وقت بازنده هستن و این 95% زمانی که میترسه تو باید نترسی بری بخری و زمانی که درجه که 25 نقطه است و رنگ نارنجی است هر وقت که ثبت شد تو شروع با فروش کردن. یکی از بهترین استراتژیایی که تو میتونی انجام بدی اگر هیچ چیز دیگه نمیفهمی، فقط مردم ترسید بخر، مردم گریدی یا طمع کردن بفروش. یکی از بهترین استراتژی‌های حال حاضر است، هم از قدیم بوده و هم حال است و کسایی که نویاد هستن. امروز 5 مارچ از سال 2025 است. کریپتو مارکت فعلا یا مارکت مکمل کریپتو 2.93 تریلیون دلار است که در سال آینده میتونن که بسیار زیاد بلندترش ببینیم و همچنان قیمت بیت کوین فعلا در حال حاضر 89877 دلار آمریکایی است که با مارکت کپ 1.78 تریلیون دلار است و اتریوم هم 2212 دلار آمریکایی است و XRP 2.48 و همچنان سولانا 145 دلار آمریکایی و کارادونا یا همو ادا 0.98 سنت است فعلا. حالا بریم در مورد زودتر ببینیم و بخونیم. این 5 ارز است که ترامپ بالاش فوکس داره و میخواد رزرو دلار این ارزها رو بسازه. بریم ببینیم دلیلش. اولا بیت کوین روندهای نزولی خیلی دیده است و هفته دوم است که رنگ سرخ داره و 4 روز بعد بسته میشه کندل هفته‌وار. اگر کندل هفته‌وار ما سبز و این پینبار قشنگ دو پینبار و پشت سر هم سبز بسته شود بدون شک بالاتر از قیمت‌های 120000 در هفته‌ها یا ماه‌های آینده خواهد و ما فقط تحلیل کلی در مورد بلند مدت صحبت میکنم. کسایی که نویاد هستن تعدادشون در داخل یوتیوب چینل و اینستاگرام خیلی زیاد است، ولی کسایی که پروفشنال هستن اونا خودشون میتونن که چی باید بکنن و از همون خاطر من همیشه وقت نه از این پاد کوشش میکنم که زیادتر در مورد اسپات یا در مورد تایم فریم های بزرگتر صحبت بکنم تا اینکه مردم نترسن. به خاطر کلشون 2000 ما نمیخوایم که پول از دست بدن. اینجا بود سال 2024. سال 2024 تقریبا مارکت چند ماه بود 217 روز، تقریبا از نیم سال زیادتر بازار فقط در منطقه بود که نه بالا میرفت نه پایین زیاد میامد نه بالای زیاد میرفت و کلش در مورد یک رنج بود، یک فلگ سعودی تشکیل داده بود که عین شکل قضیه فعلا در سال 2025 تکرار شده است که اگر به این شکل که اینجا تاریخ کریپتو تاریخ بیت کوین دوباره تکرار شود قیمتش چقدر بلند میره به اون اندازه که بلند رفته بود. حالا اینجا مثلا ببینیم اینجا یک پایه که بلند رفت و دوباره شکسته میشه این منطقه به اون اندازه بلند میره. بله و اینجا اگر شکستانده شود ببینیم که قیمت ها میتونن چند برسن. خدا قیمت ها 120 130 از دلار آمریکایی میرسه. اگری که به این شکلی که در سال 2023 و 24 انجام داده بود به این شکل باز دوباره انجام میده و تاریخش تکرار شود. اگر در گذشته ببینید تاریخ کریپتو یا تاریخ بیت کوین همیشه وقت انجام داده این کارا را، یعنی تقریبا 2 ماه 3 ماه 4 ماه 5 ماه 6 ماه سایدوی بودیم یا رنج میزدیم و بعدش یک دفعه شروع کردیم رو به بالا رفتن و همین شکلی که شما میبینید چند هفته مثلا اینجا چندین هفته ما سایدوی بودیم و ظرف 1 2 3 4 5 هفته از یک ماه چیز زیادتر تقریبا ما چند درصد رشد کردیم 86% رشد کردیم که خیلی زیاد دیوانه کننده است. 1 2 3 4 5 تا 5 هفته مثلا ما تا 49 روز 42 روز ما 55% رشد داشتیم و همون شکل اگر رشد اینجا ادامه دار باشه ما رشدهای بلندتری خواهد داشتیم و بدون شک می باشه. بازار روند 4 ساعته و یا نزولی است ولی تایید میکنم ولی تایم فریم روزانه هنوز ما کف قبلی نشکستیم. کف قبلی تقریبا 48000 است. بعد از این میشه که بازار خیلی زیاد نزولی قوی شود و تا فعلا نه. مناطق تقاضایی که هست اگر بیت کوین دوباره به سمت 73000 72000 بیاید ما دوباره خرید میکنم. اون شکلی که من در قیمت های 79000 و 80000 خرید کرده بودم که در ویدیوی قبلی برای شما مونده بودم که چگونه است تحلیل ما و چی کارا انجام میدم. ولی نظر من سعودی است در مورد بیت کوین که بیت کوین بتونه اینجا کانال به بالا مایده بکنه، میتونه بیت کوین گپ اس ام ای که اینجا برای خود ساخته را بیا دوباره پر بکنه. امکان داره، نمیگم امکان نداره. و اینجا بود جایی که من گفتم که قطعا پس دوباره بازار به طرف گپ که اینجا ساخته بود میره که رفتم. اینجا ببینیم گپ معاملاتی که در تایم فریم 4 ساعته ما با وضوح میتونیم ببینیم یا تایم فریم روزانه بیارم براتون. اینجا گپ معاملاتی بود و قیمت آمده بود به اینجا رسیده بود. با جایی بود که من خرید زدم به خاطر که میفهمیدم پس دوباره گپ معاملاتی پر میشه و تقریبا 19-20% فایده را از بیت کوین گرفتیم. 20 و بعدش گپ سعودی پر شد و بازار پس دوباره اصلاح کرد. و اصلاح به معنای این نیست که پس دوباره بازار پایین میره یا بازار بالا میره. اصلاح فقط به معنای است که فروختن و فعلا در یک منطقه قرار داریم که سایدوی است. و اینجا اگر بتونیم بگیم که قیمت ها بتون تا کجا پس بیاد که دوباره نزولی شویم میتونن تا قیمت های 76000 75000 حتی به ام ببینیم و بعدش دوباره بازار
شروع بکنن رو بالا رفتن. اگر ما باشم باید اگر بخوایم بخرم بیت کوین قیمت های 77000 بهترین قیمت ها برای ما خواهد بود که ما بخوایم بیت کوین بخرم و قیمت های 75000 بهترین قیمت های است که ما بیت کوین لانگ بگیرم یا اینکه برم بالاش اسپات بگیرم. اگر شما نویاد هستین از استراتژی DCA استفاده بکنید، یعنی که هر ماه یا هر هفته یک چیز پولتون هم میرین میخرین. شما کارمند هستین، دکتر هستین، انجینیر هستین، هر کاری که میکنین ماهانه یک چیز پول شما پس انداز میکنین. از این پول میتونین یک قسمتش برین بالای کریپتو سرمایه گذاری کنین و تجربه برای ما این نشون میده که همیشه وقت بالای بیت کوین یا اتریوم سرمایه گذاری بکنین، نه بالای ارزهای دیگه. یعنی باز اختیار به دست شماست که هر چیزی که شما انجام میدین. و همچنان بریم برای اتریوم روندش نزولی تر است نسبت به بیت کوین، ولی منطقه تقاضایش رسید. تقاضا یعنی که تونه پس دوباره از قیمت ها دوباره بالا بره. اگر برای ما اینجا کندل تاییدی مثل یا انگولف یا به این شکل تاییدی برای ما بده که ما بفهمیم که روند سودی شده و بعدش ما خرید بزنیم. قیمت های $2000 میتونه قیمت های خوب برای خرید اتریوم باشه و همچنان اگر پوینتر از اون قیمت های 1500 $1600 میتونه قیمت های خوب برای خرید اتریوم برای بلند مدت باشه. کسایی که حالا دوستداران اتریوم هستند. و اگر اینجا ما کندل تاییدی ببینیم، حالا فرض کنیم به این شکل کندل تاییدی انگولف و بعدش تاییدی برای ما بده که روند پس دوباره میخواد بالا بره، مثلا به این شکل یک تاییدی دیگه هم برای ما بده. حالا فرض کنیم دو دانه کندل است، ما تاییدی برای ما بده، میتونیم قیمت های 2500 با خاطر جمع‌تر بتونیم که اتریوم بخریم. و من خیلی زیاد بولش بالای اتریوم و بیت کوین هستم فعلا. و سولانا روندش نسبت به مثل اتریوم است، ولی از اتریوم که خوبتر کار کرده، یعنی که اتریوم زودتر رشد نتونسته و ایت جدید خود به ثبت رسونده و میتونه کی زودتر رشد بکنه من نمیفهمم، میتونه زودتر پایین بیاد من نمیفهمم. فقط میتونم حدس بزنم که به کدام قیمت ها میتونه بره. قیمتایی که میتونه سولانا واکنش نشون بده بین 110 و 123 دلار آمریکایی است. اگر ما بخوایم سولانا بخرم، ما هیچ وقت فن سولانا نبودیم و هیچ وقت دوستش نداشتیم و نمیخوایم که بالای سرمایه گذاری بکنم و این به این معنی نیست که سولانا ارزش سرمایه گذاری نداره. سولانا ارز بد است، سولانا مشکلات خود داره. نه خیر، فقط من شخصا دوست ندارم سولانا رو، از این خاطر نمیخوایم که سولانا بخرم. این که نیست که ما بر تو بگم که تو حتما این کارو بکنی یا نکنی، کاری است که شخصی خودم انجام میدم و من دوست ندارم که سولانا رو بخرم. حالا هر کس دیگه میتونه دوست داشته باشه، میتونه که نداشته باشه، شخصی همه چیز. و اگر بخوایم بخرم قیمت های 112 110 120 به این قیمت ها میخرم و این شکل مثل اتریوم اگه اینجا برای من تاییدی در این منطقه بده، ما بعدش لانگش میگیرم، نه پیش از او. لطفا اینجا متوجه باشین. و همچنان اینجا داریم XRP را. XRP که ایتیج جدید خود به ثبت رسانده و قیمت تقریبا 3.38 دلار آمریکایی دیده بود. آیا وقت خوب خرید است برای اینکه XRP بخریم؟ به نظر من از XRP که اگر اتریوم بخرین بهتر است، چون XRP ایتیج زده و اتریوم تا حالا ایتیج نزده و مارکت کپ اتریوم بالاتر از مارکت کپ XRP است و ترامپ هم XRP را خوش داره و هم اتریوم خوش داره و زیادتر از پولاش فعلا داخل اتریوم است تا اینکه XRP باشه. پس به نظر من منطقی است که بیایم داخل اتریوم سرمایه گذاری بکنیم تا اینکه داخل XRP سرمایه گذاری بکنیم. و اگر بخوایم قیمتایی که من XRP را بخرم، مناطق تقاضایی XRP است مثل از اینجا که بازار واکنش نشان داده، قیمتای 1.90 1.8 دلار آمریکایی میتونه که برای من جذاب باشه برای خرید XRP. مثلا این قیمتا مثلا باشه قیمتای از اون پایینتر مثلا 1.5 این در محدودا باشه برای من جالب تر است. و حتما یادتون باشه وقتی این قیمتا میخرین حتما اوردر باید بگذارین، اوردر بلاک باید بگذارین، یعنی که $100 خود بگذارین که در 1.80 یا 81 یا 82 بر شما بخره، به خاطر مارکت یک دفعه پایین میاد پس دوباره شروع میکنه بالا رفتن و اگر آنلاین دمو دقیقاً نباشین نمیتونی که بخریشه. و این هم ادا است که در قیمتای 0.5 بود که من مونده بودم در ویدیو که اینجا بود مناطق خوب خرید برای ادا. قیمت هایی که میتونه برای ادا جذاب تر باشه مثلا قیمت 8 سنت است، 0.8005 است. قیمت است که من مثلا اگر ادا بیاید شاید برم تصمیم بگیرم و ادا را برم بخرم. قیمت 67 است، 67.74 است. 50 سنت برای ادا خیلی زیاد قشنگ باشه که اینجا بود برای ادا پایینتر از 50 بود. اینجا منطقه خوب برای خرید ادا بود و میتونم پس دوباره یک قیمت به اینجا برسم من باز دوباره بخرم، یا اینکه قیمت پس دوباره قیمت 62 یا 64 یا بیاد من باز دوباره بخرم شه. ولی اینجا اگر من بخوایم بخرم منتظر میباشم که اینجا سقف خدا البته که میده کرده، منتظر باشم که اینجا یک تاییدی بزرگتر برای من بده، نه که یک کندل بالا میره و کندل دیگه پایین میاد، بتونم که اینجا بعد از تاییدی بتونم که بخرمش و قیمت بلندتر بفروشمش پس دوباره. و اگر پول بک 50% بگیرین، پول بک خود زده و میتونه جا داره که از اینجا رشد بکنه رو بالا، ولی در صورتی که برای ما تو یک دونه تاییدی به اینجا بده، یعنی یک تاییدی اینجا بده این گلف یا پین باره که دفعه سوم روند خود بشکنه که ما بتونیم لانگش بگیریم تا 1.5 یا 1.6 دلار آمریکایی
و بعد از اون استاپ لاس خود بلند میبریم و همچنان بتونیم که زیادتر فایده رو بگیریم از داخلش. و همچنان وقتی ترامپ میگه که ما کریپتو را تکسش میایم فری میکنم برای بالای ارزایی که ساخت امریکا است و این لیست ارزایی است که ساخت امریکا است، مانند XRP، سولانا، دوج، USDC، ادا. البته USDC که استیبل کوین سرمایه گذاری بالاش خوب نیست، یعنی بالا و پایین نمیره، فقط به خاطر خرید فروش روزمره میتونین استفاده بکنین. ادا، لینک، اواکس، XLM، سوی، اچبار، LTC، اپتوس، مثلا فایل کوین، اینا هست. یعنی این لیست پیش خود نگاه بکنین و اینا رو باش لیست خود داشته باشین. هر کدامش به نظرتون بهتر است و کارآمدی خوب داره، میتونین که برای سرمایه گذاری بکنین. چون اگر در شب جمعه این خبر درست برای و بگه ترامپ که تکس بالای ارزایی که ساخت امریکا است و شما یک سال نگاه بکنین شما تکس نمیتین، این ارزا کلش انفجار میکنه. میره باید داشته باشین و اگه اسکرین شات از این بگیرین نگاه بکنین و همچنان سابسکرایب داشته باشین ما را داخل توییتر تا اینکه این خبر را در آن واحد ببینین. مثلا اینکه 38 دقیقه پیش مانده بودم، اگر شما توییتر ما را داشته باشین میتونین که همون دقیقه یا همون ثانیه برین ببینینش. و اگر از دیگه میخوام براتون معرفی بکنم، به نام گو پلاس است، داخل بایننس است. چی کارآمدای داره و این ارزایی نیست که ترامپ بالایش مثلا توییت میکنه یا بالا میبره یا پایین میبره. ارز جدید داخل بایننس است. کارش چی است میخوام بگم و چی کارا انجام میده و چه قسم میتونید شما از استفاده بکنید. رنکینگش داخل مارکت 310 است و مارکت کپش هم 120 میلیون دلار آمریکایی است و ولیومش 260 میلیون که بد نیست و همچنان سرکولیشن سپلایش هم فعلا 1.81 میلیارد است و ماکسیممش هم 10 میلیارد دانه جی پی اس است. جی پی اس چی کار انجام میده؟ یک، مثلا شما از پنکیک سواپ یا یونی سواپ ارزایی را میخرین که با نامهای ارزهای دیگه ساخته شده، مثلا یک چیزایی را میخرین که ارزش نداره یا اینکه شما فروخته نمیتونین اون ارز پس دوباره. و گو پلاس سکیوریتی یا جی پی اس برای شما اینه میگه که این ارز مثلا وریفای نشده و این ارز اصلی نیست و تو پس فروخته نمیتونی شه. و این کار است که جی پی اس را شما انجام میده. و این ارزها عموما راک پول یا این که اسکم میباشن و این که به نام یک ارز دیگه جور شدن یا این که شبیه یک ارز دیگه هستن یا این که یک ارز نو است که شما نمیتونین پس دوباره بفروشینش. و این جی پی اس یا گو پلاس برای شما این کار انجام میده و برای شما هشدار میده که کار انجام ندین، پس شما فروختن نمیتونین ارزها را یا این که پول خود از دست میدین. فقط بعض از وبسایت های مشکوک است که شما اگر والت های خود با او وصل بکنین میتونه که والت های شما رو دزدی بکنه، ظرف چند دقیقه یا چند ثانیه تمام پولای خود از دست بدین. و اینجا گو پلاس یا جی پی اس برای شما میگه که اگر تو میخوای کانکت بکنی به این سایت اینا متوجه باشی که میتونه پول تو را بگیرن یا دزدی بکنن. اگر بازم خواستی که گفتی که نه اوکی است من میخوام این کارو بکنم، میری وارد میشی و پولای خودم اگر دست دادی ولی جی پی اس یا گو پلاس بر تو گفته بود که اینجا داخل نشوی. مثلا برای شما NFT ها روان میشه. NFT هایی که داخل از او اگر کلیک بکنین میتونن که از داخل والت شما ارز دیجیتال شما رو دزدی بکنن. بله از این قسم NFT ها زیاد هم هست. یعنی اگه NFT رو اگر برای شما وقتی میرین داخل دیتیلش هم میبینین شما هک میشین و از والتتون دزدی میشه بسیار چیزا. ولی متوجه باید باشین و گو پلاس برای شما کمک میکنه که کار انجام ندین و برای شما هشدار میده قبل از قبل. یا اینکه شما مثلا بسیاری اتفاق افتاده برای بسیاری افراد، مثلا ما خواستیم پول به یک نفر روان بکنیم یا یک نفر خواسته به یک نفر دیگه روان بکنه، والت اشتباه رفته، مثلا شما کپی میکنید تلفن وقتی پیست میکنید یک والت دیگه می داخل، یک والت هکر می باشه، یک والتی که بلک لیست است. و این وقتی که تلفن شما هک شوه، وقتی شما بخواید کپی کنید یک جای پیست بکنید، هکر به اون وقت زمانی که تبدیل میشه اون رو پیست میکنه با مو آیدی خود یا با اکانت خود یا این که همون والت خود. یا یک نفر مشکوک شما پول میخوایم با این آدرس پول روان میکنین به خاطر که اینقدر ما خدمات براتون میتونیم این کارا رو انجام میدم، زمانی که آدرسش که پیست بکنین براتون اصرار میده که متوجه باشه که هکر است یا اسکمر است یا دزد است. نه کلشون ولی بسیاری ایزایی که زیاد مشهور هستن برای شما نشان میده. و دانلود کیف پول جعلی. اگر شما کیف پولای جعلی داشته باشین که چند وقت پیش هم آمده بود داخل بازار، یعنی که از اپل استور یا گوگل استور اگر شما کدام والتای بیارین دانلود بکنین که جعلی است و به نام از ما ساخته شده که یک نفر اپلیکیشن بهتون لینکش روان میکنه که برین دانلود بکنین، برین کارا بکنین، برای شما حتما میگه که متوجه باشین که اپلیکیشن هست که میتونه پولای تو از پیشت بگیره و اینمی خدمات را برای تو انجام میده گو پلاس. اگر داخل سایتش بین گو پلاس یا جی پلاس همی است، لانچ اپ، کانکت والت تو اسکن ریسکس، شما کانکت میکنید والتتون، والتایی که دارین مثلا حالا من اینجا یکی که ایره انتخاب بکنی، بعدش ایره، بعدش هم ایره تا اینکه بفهمه که تو ربات نیستی. مثلا میتاماسک تون هست، والتای دیگه تون سیف پول هست، بایبت والت هست، اوکی ایکس هست و تمام والت‌های دیگر میتونید کانکت بکنید و توسط ازی برین خیلی فروش بکنید یا کارهای دیگر انجام بدید. و اینستال اگر اینستال بکنید این منطقه میام ثبت میشه، این منطقه که اینجا هست
من ثبت میشم و میتونم از این به شکل والت از استفاده بکنم و این کارآمدی است که این کار و اکوسیستم لندسکیپ از چی است. این قدر صرافی‌ها رو شما میبینید، قدر بلاک چین ها رو میبینید، تمام از این زیر اکوسیستم امی ارز است. یعنی یک اکوسیستم خیلی زیاد قوی داره، یعنی به مراتب قوی است نسبت به دیگه اکوسیستمایی که وجود داره و هر قدر اکوسیستم از اینا بزرگتر باشه به این معنی است که اما قدر اینا قوی تر است و وقتی که اکوسیستمش قوی باشه و کارهای خوب اگر از انجام بده میتونیم که براش سرمایه گذاری بکنیم. این متوجه باشین حتما اگر میخواین سرمایه گذاری بکنین از سر بیت کوین شروع، اتریوم، XRP، ادا، سولانا، گوپرو یا GPS حتما در موردش برین لطفاً برین معلومات پیدا بکنین و بعدش برین سرمایه گذاری بکنین و کورکورانه هیچ وقت سرمایه گذاری نکنین. و اگر شما میخواین از این مستفید شوین و به شکل رایگان ایدراپ دریافت بکنین، لینک صرافی بایننس در دسکریپشن است. برین ثبت نام بکنین و احراز هویتتان با تذکره افغانی یا پاسپورت افغانیتون میتونین کار انجام بدین و بعدش از این ایدراپ های رایگان مستفید شوین. و اینم بخشای که اکسچنج است، والت است، دیفای است، در بخش نفتی است، RPS و دیگه چیزایی که است اینجا شما میتونین ببینین. و دیفای که 2 نفر است، استورج هم که اینی است، در بخش LT است، در پیمنت هم که هایپر پی و امبر لابس است، در بخش نفتی هم که NFT track، NFT scan و X2 Y2 است که خیلی برای من جذاب است. حالا من سربالای سرمایه گذاری میخوایم بکنم نکنم، یک پول کم را میتونم سرمایه گذاری بکنم با امید از اینکه بتونم زیادتر بالا بره و زیادتر از پیشش من فایده را بگیرم. و اینکه اگر شما BNB تون داخل بایننس شما هولد کرده باشین، لاکش میکنین، برای شما از ارزهای جدیدی که داخل بایننس لانچ میشه برای شما رایگان میته که میتونین برین داخل خود بایننس با BNB خود لاک بکنین و از این با ایدراپ ها مستفید شوین. وقتی ارزهای نو میاد برای شما یک بخش روان میکنه. حالا شاید زیاد نباشه ولی کم است ولی رایگان است. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما. تا ویدیوی بعد، بدرود.